پناه میبریم به خداوند از شر الهامات و القاءات شیاطین جنی و انسی. بسم الله ذی الهیبة و القدرة. به اسم خداوندی که صاحب بزرگترین هیبت و بزرگترین قدرت است. در مباحث نظامسازی در انقلاب اسلامی هستیم. اهمیت شابلون‌های فهم رو خدمتتون عرض کردم. شابلون فهم خلق و جعل رو در 2 جلسه ارائه دادم و این جلسه قصد دارم ارتباط بین عالم خلق و عالم جعل رو و اون استفاده‌ای که ما به عنوان نظام ساز می‌خوایم از این تقسیم بندی انجام بدیم رو خدمتتون عرض کنم. مجدد تأکید می‌کنم که جلسات 1 و 2 از این سرفصل به عنوان مقدمه برای ورود به این جلسه الزامی است. شب، روز، سیاه، سفید، سرما، گرما، نر، ماده. یک دوتایی هایی در عالم هست که به اونها میگن ثنویت متضاد ضروری. جنس اینها از چیه؟ همه اینها در دسته عالم خلق دسته بندی میشند. مشخصاً تمدن کنفوسیوسی چین با عنوان مکتب ین و یانگ مبتنی بر این دوتایی ها نظام معرفت خودش رو ساخته و متاسفانه این دوتایی های عالم خلق رو به عالم جعل تفوق داده، ورود داده و عالم جعل رو هم مبتنی بر دوتایی های عالم خلق میفهمه. مثلا خیر و شر رو میگن ضروری یکدیگر هستند. آیا واقعا این گونه است؟ آیا خیر و شر ضروری یکدیگرند؟ آیا خیر و شر همچون روز و شب، همچون سرما و گرما ضروری یکدیگرند؟ اصلا به این شکل نیست. مفصل در منطق ثنویت ین و یانگ به اون خواهیم پرداخت. مکتب ین و یانگ اگر در حوزه عالم خلق بررسی بشه ممکنه بپذیریمش، ولی اگر بخوایم اون رو در عالم جلب منتقلش بکنیم اصلا برای ما قابل قبول نیست. در نظام معرفت توحیدی منطق توحیدی حاکمه و دوتایی هایی مثل خیر و شر، حق و باطل لازم و ضروری یکدیگر نیستند، بلکه یکی از اونها حقیقت است و یکی باطل. یکی از اونها رو باید اقامه کرد و دیگری رو باید معدوم کرد، نابود کرد، زد. لذا همه فیلم ها، همه انیمیشن هایی که مبتنی بر این اصل ساخته شده، مشخصاً پاندای کنفو کار، اینها از نظر ما ابطاله. اینها برای نظام آموزش ما اصلا قابل قبول نیست. صدا و سیما نباید این رو پخش کنه و اگر هم پخش میکنه مشخصاً باید به کودک توجیه کرد و تفهیم کرد که این دوتایی ها صرفاً دوتایی های عالم خلق دسته بندی کنه، نه در عالم جل. البته فهموندن این خیلی کار مشکلیه و ای کاش سینماگران ما این پروژه رو دست میگرفتند و ثنویت توحیدی رو به درستی به مخاطبان و کودکان و نوجوانان آموزش میدادند. پس الان چند میلیارد نفر از جمعیت کره زمین در شرق منطقه جغرافیای توحیدی، اینها دارن اشتباه فکر میکنن، دارن اشتباه تصمیم گیری میکنن، اشتباه زندگی میکنند، توی این مطلب گیر کردند و وظیفه ماست که این گیر رو برای اونها رفع کنیم، محاجه کنیم باشون، جدال احسن کنیم، باشون مناظره بکنیم، انتقال مفهوم رو صورت بدیم و بگیم اصل اون چیزی که شما دارید بهش معتقد هستید در دسته عالم خلق میگنجه و دسته عالم جل اصلا یک امور دیگه ای هست و اونطوری که شما فهم میکنید نیست. خب این مطلب مهم رو یکی از بزرگترین نظریه پردازان انقلاب اسلامی استاد حسن عباسی کشفش کرد و شما میتونید این مبحث رو به صورت کاملتر در مباحث ثنویت ها، مشخصا ثنویت متضاد ضروری و ثنویت توحیدی، در مجموعه کلبه کرامت پیگیری کنید. فقط در همین حد اشاره کردم بهتون که هر دوتایی که ما در عالم خلق مثال زدیم
نمیتوانیم در عالم جعل هم همون حکم رو بهش حمل کنیم. قواعد و قوانین حاکم بر عالم خلق متفاوت از قواعد و قوانین حاکم بر عالم جعل است. خب ما در اصول مشترک همه نظام ها و سیستم ها 6 اصل رو مشخص کردیم که یکی از مهمترین اونها چرخه است. همه سیستم های مادی دارای چرخه هستند. از یک جای شروع می شوند و دوباره به همون نقطه آغازین برمیگردند. طبیعت چرخه است و تعداد بسیار زیادی چرخه شما در طبیعت می توانید ببینید. این چرخه ها به عنوان یکی از آیات هستند و قالب ذهنی نظامساز باید از این قالب های عالم خلق استفاده بکند و در عالم جعل از اون محصول و کارکرد بکشد. پس چرخه ها در عالم خلق معادلی در عالم جعل خواهند داشت. شما اگر از نیت خیری شروع بکنید، کار خیری رو انجام بدهید، گیرنده اون کار خیر اثر مثبت و انرژی مثبت و احساس مثبتی رو به دست میاره که میخواهد برای شما جبران بکند و دست خدا جوری هستش که در موقعیتی که شما احتمالاً نیاز به اون کمک دارید از اون مسیر به شما برمیگرده اون کمک و حتی چند برابر. مشخصاً آیه مربوط به انفاق و زکات این رو ثابت میکنه و احتمالاً هر کدوم از ما تجربیات زیادی داریم که به یک نفر با نیت خوبی کمک میکنیم و چند سال بعد، چند وقت بعد در جایی که واقعاً نیاز به کمک داریم. پس ما از مدل چرخه ها در عالم خلق استفاده میکنیم و در عالم جعل از اونها بهره برداری میکنیم. به طور کلی عالم خلق برای ما آیت‌های الهی هستند و همونطور که در جلسه آیت‌ها به اون اشاره شد، زبان مکالمه خداوند با انسان در طبیعت از طریق همین آیت هاست. خب مطلب بعد، آیا نظام سازی جزو عالم خلق دسته‌بندی می شود یا عالم جعل؟ مشخصاً عالم خلق دسته نظامات خودش رو داره و عالم جعل دسته نظامات خودش. نظام ساز هم میبایست به عالم خلق و نظامات اون مسلط باشد و هم مجهز باشد به نظامات و قواعد عالم جعل. این دوتا پیوند ناگسستنی با یکدیگر دارند، اما قواعد هر کدوم با دیگری فرق میکنند. مثلا سیستم های مکانیکی، سیستم های الکترونیکی، سیستم های سایبرنتیکی، سیستم های بیولوژیک، همه اینها اجزا و روابطی بر اونها حاکم است که در عالم خلق گنجونده می شوند. اما مطالب مثلا سیستم های فطری و سیستم های معرفت توحیدی، نظام تمدن غرب، حکومت ها و ایسم هایی که روی فلسفه غرب بنا شدن و بالا اومدن، همه اینها در حوزه عالم جعل دسته‌بندی می شوند و هر کدوم نظامات خاص خودشون رو دارن. پس یک نظام ساز میبایست به هر دو نظام مجهز باشد و یکی از مهمترین دسته آیاتی که باید بهش توجه بکند نظامات عالم خلق است و برای طراحی نظامات معرفت توحیدی، نقشه خدا و هندسه الهی حتما باید رجوع داشته باشد به نظامات عالم خلق. مطلب دیگر از ارتباط عالم خلق و عالم جعل. خیلی از کشفیات انسان‌ها از پدیده‌های عالم خلق اتفاق افتاده. نوع انسان به طور کلی چه موقع توانست رادارها رو کشف کند؟ وقتی که ریز شد و مطالعه کرد در سیستم ارتباطی خفاش و پدیده‌های زمینی و دید امواجی رو ساطع می‌کند و برگشت امواج رو آنالیز می‌کند و به شناخت از محیط اطرافش میرسه. خب این رو به عنوان یک آیت کنارش قرار داد و نظام رادار رو طراحی کرد و ساخت. این دسته از علم کلاً مرتبط به عالم خلق است، اما دستگاه شناختی که توانست این ربط و ارتباط رو برقرار کند و بفهمد مرتبط به عالم جعل است. اگر شما پدیده های عالم خلق رو به عنوان آیت قبول نداشته باشید،
نمیتوانید از اون استفاده بکنید و مثلا این پدیده های تکنولوژیک رو بسازید. پس همین که رادار ساخته شد و ما کارکرد اون رو میبینیم نشون میده که این رو گرفت از عالم خلق کار درستی بوده، روش درستی بوده و منجر به کشف قانون خدا شده و به بشریت داره خدمت میرسونه. حالا اگر از این رادار در جهت منفی استفاده بشه، برای جاسوسی استفاده بشه، این میشه در دسته جعل باطل. پس آنچه که مدیریت سیستم رادار رو جهتش رو مشخص میکنه، اون موضوعات و تصمیمات مربوط به عالم جعل میشه و آن فرایندی که باعث شده که دانشمندان حساس بشوند، به سراغ خلقت بروند و از اون رو گرفت بگیرند، ولو اینکه در تمدن غرب باشد، ولو اینکه توسط دانشمندان کافری صورت بگیرد، نفس این عمل یک نکاتی است که میبایست مورد استفاده قرار بگیرد. همه اکتشافات و اختراعات بشر رو اگر شما بروید ریزبینی کنید و انتهاش رو بخواید در بیارید، میرسید به همین مطلب. روگرفتی از یک پدیده خلقی اتفاق افتاده، قوانین حاکم بر اون کشف شده، فرمولیزه شده و استفاده میشه. هواپیما کی اختراع شد؟ روگرفتی از کاری که پرندگان انجام میدند، کشف قانون جاذبه و غلبه بر نیروی جاذبه، نیروهای پیشران، قواعد حاکم بر بادها، هوا و جریان هوا. مسلماً هرچه شما داستانهای بیشتری در این حوزه بدونید و قصه اکتشافات مختلف رو در جریانش واقع بشید، ذهنتون راحت‌تر این جریان رو قبول میکنه و قدرت بیشتری برای درک نظامات عالم خلق پیدا میکنید و چه بسا اختراع جهان شمول بعدی از ذهن شما بیرون بیاد. مسامحتاً به این روند پوزیتیویسم میگند. یعنی شما پدیده خلق رو میبینید، دقت میکنید، عناصرش رو و ربط و ارتباط بین اونها رو سعی میکنید بفهمید، یک روگرفتی از اونها میگیرید، در آزمایشگاه سعی میکنید این روگرفت رو تبدیل به نگاتیو بکنید، فرمولیزش بکنید و بعد از اینکه فرمول شما صحت سنجی شد، جواب داد، از اون فرمول استفاده میکنید و یک پدیده مشابه رو بازسازی میکنید. این سیکل و چرخه به عنوان پوزیتیویسم امروز در فلسفه علم مطرحه. ما پوزیتیویسم رو در حوزه عالم خلق و علوم مادیات تا اینجا قبول میکنیم و ازش استفاده میکنیم. خیلی از تجربیات ما و آنچه که قابلیت تکرار پذیری دارند با این رویکرد به تسخیر ما در میان و کار ما رو راحت میکنن. اما همین رویکرد اگر شما در عالم جعل ببرید، اصلا به شما جواب نمیده و اتفاقا به ضد شما تبدیل میشه، درک شما رو مختل میکنه. شما پدیده های عالم جعل رو نمیتوانید ربط و ارتباطش رو در بیارید، چون خیلی از اونها غیبی هستند و نمیتونید اونها رو فرمولش کنید. قدرت ملائک رو نمیتوانید فرموله کنید، تأثیر و تأثیرات اجنه رو نمیتونید فرمولش کنید. پس نگاه پوزیتیویسمی اگر از حوزه عالم خلق به حوزه عالم جعل ببرید، دقیقاً به ضد خودش تبدیل میشه و یک نظامساز باید فرق این دوتا رو بدونه، هر کدوم از این رویکردها و ابزارها رو در جای خودش استفاده بکنه. حالا یه خیانتی میکنند غربگراها، جلوتر از خود همون دانشمندانی که این اکتشافات بزرگ رو صورت دادند، میان ادعا میکنن که به این دلیل این دانشمندان موفق شدن که ملحد بودند و کافر بودند. یعنی امتیازات این روش مثبت رو که اتفاقا ما هم به اون قائل هستیم، حمل میکنن به فیلسوفانشون و اعتبار فیلسوفانشون در نظر میگیرن که یک خیانت بزرگه. اتفاقا بسیاری از دانشمندان مغرب زمین در عالم خلق
و اکتشافات و تکنولوژی ها اینها اعتراف میکنن به اینکه ما از عالم هیچی نمیدونیم و هر چی که داریم ما از طبیعت گرفتیم. از اون طرف خداوند در آیات ابتدایی سوره نحل بعد از اینکه میگه ما اسب و الاغ و استر رو برای حمل و نقل شما آفریدیم، یه اشاره کوچیکم میکنه و میگه یخلق مما لا تعلمون و چیزهایی برای شما خلق کردیم که نمیدونید فعلا. خب بعد از 13 قرن 14 قرن ما میبینیم این همه ابزارهای حمل و نقل به وجود اومدند و در تسخیر بشر دارن خدمتگذاری میکنند. خب همه اینها مخلوق خدا هستند و با این زاویه ما به اونها نگاه میکنیم. اینکه فیلسوفان غرب میخوان اون رو مصادرهش بکنن، ملحدین میخوان مصادرهش بکنن، این یک خیانت. ما نظر اونها رو دور میریزیم، کنار میگذاریم. از آیت‌های مثال دیگه میزنم. در مورد گوارش گاو و آیت گوارش گاو و برابر نهاد اون با روش فهمیدن مفصل خدمتتون عرض کردم. گاو و آنچه که خورده می شود و نظام گوارش اون تماما در عالم خلق اتفاق میفته. اما انسان برداشتی که از این آیت و اتفاق میکنه در عالم جل دسته‌بندی میشه. اینکه انسان یک سری مطالب رو بگیرد و در معده اول نگه دارد و بعد برود در یک گوشه بنشیند آرام این رو مجدداً به دهانش بیاره و بجود و به اصطلاح نشخوار کند و سپس به دستگاه معده دوم و جهاز هاضمه اش بفرستد، این آیت علم آموزی است. علم رو اول میگیرند و بعد مجدد باید در یک محل آرام و خلوت مدام این رو بجود تا بعد در سیستم ادراکیش قابل جذب شود، بفهمد، معتقد شود و ایمان پیدا بکند به اون مطلب و طبق اون عمل کند. خب پس یک ارتباط بین عالم خلق و عالم جل استفاده از این آیات هاست. 99% از نظام تعلیم و تربیت ما، نظام آموزش پرورش ما و نظام دانشگاه ما مبتنی بر این آیت بنا نشده. اینکه بعد از فارغ التحصیلی میلیون ها نفر همچنان ما در اجتماع مشکل داریم، در موضوعات مختلف مشکل داریم، نشون میده که روند آموزش درست نبوده و این روش‌های آموزش باید تغییر جدی پیدا بکنه. آیت‌های خداوند باید معتبر بشه و مبنای طراحی نظام آموزش پرورش ما قرار بگیره. خب مطلب رو همینجا میبندم. انشاءالله در جلسه آینده در مورد مثال‌های متعددی رو از عالم جل و نظامات عالم جل خدمتتون ارائه میدم. خدایا هر آنچه که به حواس پنجگانه ما می آید مخلوق توست و هر آنچه که به حواس پنجگانه ما در نمیاد باز هم مخلوق توست. خدایا آنچه را که به تسخیر ما در آورده ای استفاده در جهت درست از اون رو به ما عطا کن. از هر وسیله‌ای که در اختیار ما قرار دادی در جهت خودت استفاده کنیم، از عمرمون، از فکرمون، از مالمون و از هر نعمتی که در مورد اون سوال میشیم. خدایا کمکمون کن که در راه خودت و جهت خودت و حقیقت استفاده کنیم. در امان خدا.